خب به این مرحله که رسید ببینید برنجا دونه دونه، سبزی ها قشنگ کار خودشو کرده و زمان اینه که دیگه عرض میکنم خدمت شما رفقا با یه غذای خیلی خوشمزه اومدم سراغتون. اسم این غذا کته بره است، با گوشت بره درست میشه و اگرم گوشت بره گیرتون نیامد گوشت گوسفندی خودمون، اما یه پارت خوب انتخاب کنید، یه قسمتی که واقعا با این غذا مچ باشه. به نظر من شولدر یا همون سردست بهترین قسمت برای این غذاست. منم سعی کردم که حالا تیکه‌های خوب گوشت رو انتخاب بکنم. میزان برنجی که دارم برای 4 نفره دارم آموزش میدم و گوشتی هم که انتخاب کردم برای 4 نفره. این دوتا رو فقط باید رعایت بکنید. تقریبا برای هر نفر 150 گرم گوشت میبره، برای هر نفر 150 گرم، چون پرگوشته. گوشت هم به تیکه های بزرگتر از گوشت قرمه در میاریم و اینکه برنجمونم خیس نمی کنیم، فقط زمانی که خواستیم با آب گوشت مخلوطش بکنیم میشوریمش و میذاریم قل میخوره، چون لعابش خیلی بالاست آب این گوشت و برنجم اگه زیاد بخواد خیس بخوره له میشه و اون چیزی که میخوایم در نمیاد. این دوتا مطلب رو باید در موردش دقت کنیم. بریم سراغ مواد اولیه‌مون. گوشت داریم به ازای هر نفر 150 گرم. استخونا رو هم دور نندازید برای اینکه آبش خوشمزه تر بشه. استخوناش هم میتونید نگه دارید. من از 2 تا قسمت مختلف انتخاب کردم و استخوناش هم نگه داشتم. این از این. یه دونه پیاز داریم، 3 تا تیکه چوب دارچین، 4 تا دونه سیر، 2 تا برگ بو، زیره داریم، زیره سایده نشده، فلفل قرمز، زردچوبه. این بلک سسمی سیده و تو ایران حالا سیاه دونه هم بهش میگن، حالا هر چیزی که دوست دارید. ما میگیم کنجد سیاه، شما هر چی دوست دارید بگید. خب این از این. و برنجم هم گفتم، برنجم 4 پیمونه استاندارده، نمک به میزان لازم و روغنم همینطور. اما سبزی، بیام سراغ سبزی. سبزی ها من ببینید من همه رو با هم شستم، یه دفعه ضد عفونی کردم. سبزی تره داریم، اگه تره نبود جاش چایوز میتونید بزنید. تره داریم، گیشنیز داریم، جعفری داریم و اسفناج و یک مقداری هم سبزی نعنا. من همه رو با هم دیگه شستم که یه دفعه خوردش بکنم. وزنشم برای 4 پیمونه حداقل 100 الی 150 گرم ما نیاز به سبزی داریم برای اینکه پر سبزی بشه و خوشمزه بشه و طعم سبزی ها تو دهن بیادش. حالا اولین کاری که میکنم میرم برای خرد کردن سبزیام، سعی میکنم سبزیامو خوردشون بکنم و اندازه خرد کردنشم تقریبا به اندازه سبزی کوکو باید خوردش کنم. اینا هم که چاقوهای خودمونه، تو وبسایتمون لینکش رو این پایین براتون میذارم. چاقوی ژاپنی میتونید خرید بکنید. با اینا به راحتی هم میتونید پیاز خرد کنید، گوشت، مرغ. برای خرد کردن واقعا عالیه و کیفیت خیلی خوبی داره. حالا اینا رو خرد میکنم و برمیگردم. این غذا سنتی و ما هم سنتی درستش میکنیم، یعنی با سبکی که من کار میکنم خیلی متفاوته. حالا کاری که میکنم میام سراغ پیاز. پیازا رو به این شکل نیم بند میکنم و خردشون میکنم. زیادم سخت نگیرین. این غذا شاید به نظر سخت بیاد ولی درست کردنش از ابتدا تا انتهاش مواد اولیه‌اش باشه 10 دقیقه کاره. من حالا باهاتون صادقم، فیلم آشپزی که میگیرم فیلمام نهایتاً نیم ساعت زمان میبره که فیلم درست بشه. یعنی اینکه شما هم حتی اگه تو خونه بخواید این کارو بکنید به سادگی میتونید انجامش بدید. این از این. پیازا میره داخل یه قابلمه خوب. قابلمه‌ای میخوایم که دردار باشه. گوشتش باید آرام پز بشه، یعنی اگه بخواید شعله گاز رو زیاد بکنید گوشتش لاستیکی میشه و این همه هزینه، این همه وقت، همه از بین میره. بس یه ظرف دردار پیدا بکنید، حرارت خیلی ملایم باشه و کار میکنیم باهاش. حالا میام سراغ گوشتا. زیاد منم بهشون گیر نمیدم آنچنانی. حالا 2 تا تیکه استخون دنده رو این گوشته. چربیاش هم به هیچ عنوان نمیگیرم. این گوشتم هم درشت میره داخل قابلمه.
گوشتام به این شکل میشه. البته گوشت گوسفندیه، به پزه یه مقداری کوچیک‌تر میشه ولی تیکه‌هاش تقریبا تو مایه‌های چلو گوشته. گوشتارم به این شکل همه رو خورد میکنیم و میریزیم داخل ظرف. اینا رو من یه دقیقه خوردش کنم براتون و ببینید چربیاش هم بمونه، چون این خیلی پرچربه و اکثرا که اینو میل میکنن کنارش یه دوغم میزنن میگن چربیه رو میبره. حالا نمیدونم از لحاظ علمی چقدر این حرف ثابت شده. دو تا تیکه استخونم داشتم، اینم اضافه میکنم داخل ظرفم. خب بیایم اینجا چیزایی که داریم. سیرمون، فیلمبردارمون اعتراض میکنه بیا اینور، چشم. خب برگ بو درسته، سیر، دارچین، اینا همه درسته، میره داخل پرونده. و میام سراغ زیره. فقط سیاه دونه رو مرحله آخر میزنیم. میام سراغ زیرمون با قاشق برای 4 نفر بهتون میگم. 1 قاشق زیر پلو هم همین شکله. اینم 2 تا قاشق زیره با این میپزه و نرم میشه، خیلی خوشمزه و خوشخوراک. من ادویه ها رو همیشه یه تفت کوچیک میدم، ولی تو این تفت میدیم ادویه ها رو با گوشت و پیاز و روغن تا یه شکل و فرمی به خودش بگیره و بعد آب و روش اضافه میکنیم. این از این مرحله. میام سراغ فلفل، نوک قاشقم فلفل و نمک. نمک هم گوشت گوسفندیه، زیاد گیر ندید که نمیپزه نمک بزنی، پخ کنید این پخته. یه 2-3 تا قاشقم اول کار اضافه میکنم، بعدم بهش اضافه میکنم. این از این. حالا برای اینکه خوشمزه بشه و یه طعم خوبم بگیره فلفل سفیدم بهش اضافه میکنم که طعمشو میسازه. حالا کمی روغن تفتش میدم تا آماده بشه. زمانی که تفتش اندازه شد بهتون نشون میدم. این از گوشتمون تفت خورد، رنگش تغییر کرد، چقدرم خوشمزه شده. یه دست بهش زدم قشنگ این مواد تو خوردش رفته، ترکیب قشنگی شد. این سبزی رو عزیزم میتونی بگیری. سبزیمون هم به این اندازه باید خورد بشه، میبینید تقریبا باید درشت بشه. سبزی رو هم خوردش کردم. آب 100% جوش، آب سرد رو این بریزید، یعنی هر چی تو آشپزی بهتون نمره دادم از دست دادید. آب داغ از کناره ها اضافه میکنیم. از یه قسمت میبینید این کناره میریزم، آروم داره میاد سطح آب بالا. حالا ما چقدر آب نیاز داریم؟ خب 4 تا برنج هم میخوایم تو این آب 4 پیمونه برنج هم بپزیم. پس آب به اندازه میریزیم که برای 4 تا پیمونه برنجمون هم بس باشه، یعنی کاملا روی سطح گوشت رو بگیره. این آبو میبینید این نصفش بخار میشه و نصفش میمونه. پس اندازه گیری میکنیم، 4 تا پیمونه آب برنج رو اضافه میکنیم، 2 تاش هم که بخار میشه اونم محاسبه میکنیم بهش میزنیم و آب به این اندازه در میاد. خب دیگه باهاش کاری ندارم، میره برای 1 ساعت و نیمه و درش هم واز نمی کنم، قل ریز میزنه و آرام پز میشه. 1 ساعت و نیم دیگه میبینمتون. خب فقط میزان روغن رو ببینید، روغنش روشه، اینا روغنهای خود گوشته و گوشت هم تقریبا مثل حلوا شده دیگه، یعنی یه قاشق که بهش میزنی به راحتی این گوشت جدا میشه. این اصلا عطر و بوی بهشت میده، مزه بهشت میده. این غذا واقعا یه کار خوب و عالی در اومده. خب این به این مرحله رسید، گوشتمون پخته شد و حالا کاری که میکنیم برنجمون رو اضافه میکنیم. من برنج شستمش چند بار ولی نذاشتم خیس بخوره، برای اینکه میخوام برنجم زیاد شفته نشه، چون این آب گوشت غلظتش بالا. این یکی از غذاهاییه که اصلا یاد بگیرید درستش بکنید دیوانه کننده است. این تا این مرحله. این از این نگاه کنید، برنجم هم ریختم، آبش اندازه است، درش هم نمیبندم، یه قل میخوره، آبش خوش میشه و کار من تمومه. حالا مرحله دوم، همین که برنج ریختم سبزی رو بهش اضافه میکنم. اینم از سبزی هم یه قل میخوره، کاملا مخلوط میشه. این از این. من رسیپی رو براتون ساده سازیش کردم، یعنی هر کسی با دیدن این فیلم میتونه یه غذای سنتی حرفه‌ای درست کنه. غذای سنتی جزو غذاهای خیلی حرفه‌ایه و به هر حال یه تخصص خاصی میخواد، چون
نمیتونید برید تو کلاس‌های آکادمیک غذا سنتی یاد بگیرید. پس باید بپزید، تجربه کنید و یاد بگیرید. یه قاشق و 2 تا قاشق هم بلک سسمی بهش اضافه میکنیم تو این مرحله و دیگه بعد مخلوط کردن دستش نمیزنیم تا آب برنجمون کاملا خشک بشه. زمانی که آب برنج خشک شد من چیکار میکنم؟ در قابلمه رو میبندم تا به آرومی و شعله ملایم دم بکشه. خب به این مرحله که رسید ببینید برنجا دونه دونه، سبزی‌ها قشنگ کار خودشو کرده و زمان اینه که دیگه در ظرف رو ببندم، شعله رو کم کم کنم، به آرومی دم بکشه. حتما این غذا رو امتحان کنید. حالا وقتی که تموم شد بهتون نشون میدم و خداحافظی. غذامون آماده شد، وقتتون رو زیاد نمیگیرم و اینکه ببینیم چجوری از آب در اومده. حالا این غذا رو خیلیا توی بیابون درستش میکنن و زمین رو میکنن، بعد اینکه گوشت پخت در قابلمه رو میبندن، دورش رو گل میگیرن، برنج رو میریزن و خاکستر رو روش میریزن و دم میکشه. خیلی هم خوشمزه میشه. اما دیگه نیازی به این کار نیستش. من اینم ترکیبش رو خراب نکنم، فقط یه کوچولو اگه اینجا بگیری ببینید دونه دون در اومده و چربی هم داخلش هست، یه پلوی چرب خوشمزه. گوشتش هم که بهتون نشون بدم مثل پنیر شده، میبینید به راحتی از هم دیگه خرابش نکنم دیگه، این دفرمه میشه، نمیتونیم عکس بگیریم. بعد بیایید عضو صفحه اینستاگرام ما بشید و اینکه غذاهایی که خواستید بگید براتون درست کنم. لینک خرید چاقوهارم براتون همین پایین میذارم. برید به وبسایت، هر کدوم از طرحهایی رو که میخواید میتونید انتخاب بکنید و خریداری کنید. دوستتون دارم و به خدای بزرگ میسپارمتون.